امام صادق تفکر انقلابی اسلامی رو که پادشاهان اموی حاضر به تحمل اون نبودند در میان مسلمان ها رایج کرد، به طوری که در تمام آفاق وسیع اسلامی کسانی بودند که معتقد به امامت امام صادق بودند و علاقمند به اون حضرت بودند و اسلام را از دیدگاه امام صادق می شناختند و بس. اما امام صادق به این اکتفا نمی کرد. در میان این هزاران هزار انسانی که به او معتقد بودند و علاقمند بودند، یک جمع کوچکی را که یک تشکیلات پنهانی و مخفی را تشکیل می‌دادند به وجود آورده بود، جمع شیعیان مخلص و فداکار. بعضی خیال میکنن که امام صادق به سیاست کاری نداشت، علیه دستگاه فعالیتی نمی‌کرد، در صدد ایجاد حکومت الهی و علوی نبود. این خطاست. امام صادق علیه السلام ماهیت مبارزش یک ماهیت سیاسی بود، کار فرهنگی او هم کار سیاسی بود. وقتی امام صادق میگه من امامم، امام یعنی چه؟ امام یعنی حاکم جامعه، امام یعنی رئیس جامعه، یعنی من همون کسی هستم که این خلیفه غاصب بیدین جای من رو گرفته. خب این حرف آیا یه حرف سیاسی است یا یه حرف فرهنگی است؟ خب این حرف آیا یه حرف سیاسی است یا یه حرف فرهنگی است؟